مجلس کشور سوئد یا پارلمان کشور سوئد. و اون ساختمون اونجا هم که بزرگه، اونم میشه یکی از قصرهای سلطنتی بوده که متاسفانه امروز تعطیل بود. و سوئد کشوری که کسی به کسی کاری نداره، هر کسی تفکرات خودشو داره، مذهب خودشو داره، بعد عقاید شخصی خودشو داره، کسی از شما سوال نمیکنه که آقا دینتون چیه، مذهبتون چیه. یه جایی که خیلی خیلی قشنگه و تقریبا میشه بگی یه حالت بامی داره که از این بام من میخوام واسه شما فیلم بگیرم. و سلام دوستان عزیز، امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. بچه ها من امروز تصمیم گرفتم که برم به شهر زیبای استکهلم. یکی از دوستان از من سوال پرسیده بود که ما چرا نمیری استکهلم زندگی کنی و چرا توی شهر کوچیک زندگی میکنی. که من استکهلم رو واسه زندگی انتخاب نمیکنم، دلایل خاص زیادی وجود داره که از نظر من دلایل قوی هستن که من استکهلم زندگی نکنم، برخلاف اینکه خیلی از کسانی که مهاجر هستن علاقه بسیار شدیدی دارن که برن تو شهرهای بزرگی مثل استکهلم، مالمو و یوتوبوری و اون طرفا زندگی کنن. ولی من شهرهای کوچیک رو بیشتر ترجیح میدم و حتما راجع به این موضوع بعدن یه فیلم ضبط میکنم و میذارم تو کانال یوتیوب که تشریف ببرید و ببینید. و الان من تو مسیر ایفیرا هستم که این اتوبان از شمال کشور سوئد شروع میشه، به جنوب کشور سوئد میرسه و از اونجا ادامه پیدا میکنه و وصل میشه به بزرگراه‌ها و شاهراهای اصلی بقیه کشورهای اروپایی. یعنی شما واسه این که اگر این مسیر رو ادامه بدید، خب به کشورهای زیادی میرسید و میتونید رانندگی کنید بدون اینکه کوچکترین مشکلی واسه تون از نظر ترافیکی پیش بیاد. شهر استکهلم شهر خیلی قشنگیه، دارای معماری های بسیار بسیار قدیمی است و واقعا بافت شهر همون بافت قدیمی خودش رو حفظ کرده و شهرداری هایی که توی استکهلم هستن هیچ موقع سعی نمی کنن که بخوان حالا این بافت های قدیمی رو از بین ببرن، حالا ساختمون سازی کنن یا ساختمون های بلند بسازن. و یکی از چیزهایی که توی کشور سوئد وجود داره اینه که با ساخت و سازهای آسمون خراش و نمیدونم ساختمونهای خیلی بلند اینجور چیزا خیلی مخالفن و سعی میکنن که شهرشون اون بافت قدیمی خودش رو حفظ کنه چون واقعا زیباست. خود مردم سوئد هم زیاد علاقه بین ندارن که بخوان این بافت قدیمی رو عوض کنن و حالا مدرنش کنن، مثلا اون چیزی که حالا ما در یه سری از کشورهای اروپایی میبینیم و یا اینکه در آمریکا میبینیم. اینجا اگه شما از بالا نگاه کنید کل شهر در یک سطح قرار دارن و اینجوری نیست که یه جا ساختمان‌های آنچنانی باشه، یه جا خونه‌های کوچک باشه، همه تقریبا همون بافت‌های قدیمی خودشو حفظ کردن. خب بچه ها دیگه از اینجا الان ما وارد خود استکهلم میشیم و اینجا جز خود شهر استکهلم حساب میشه که اونجور که گفتم اگه از ما از سمت شمال وارد استکهلم میشیم، یعنی از سمت شمال کشور سوئد بیایم، این ورودی شهر استکهلم میشه که الان ما وارد شدیم. ورودی های استکهلم حالا چه از طرف شمال یا طرف های دیگه از طرف جنوب، به هر حال ترافیکی به اون صورت ما نداریم، مگه خب این که حجم ماشین ها زیاد باشه و این که تصادف بشه که بخواد ایجاد ترافیک بشه، و اگر نه همونجور که الان شما میبینید همیشه این ترافیک به همین صورت روون است و هیچ موقع اون بار ترافیکی که مثل ما مثل این که توی تهران داریم، خب ما هیچ وقت اینجا اون حجم ترافیک و اون حجم ماشین اینجا نداریم و هرچی که ماشین میاد از اون طرف هم ماشین ها چی؟
خارج میشن و همه سعی میکنن که از هم دیگه سبقت نگیرن، خوب رعایت کنن و اینکه خب نخوان جلو هم دیگه بپیچن که باعث ایجاد مشکل بشه و همه سعی میکنن که اینا رو رعایت کنن. بچه این خیابونی که الان شما میبینید خیابون اصلی است که میخوره به گاملستان، یعنی مرکز قدیمی شهر. امروز اومدم اینجا رو بهش میگن گاملستان، یعنی شهر قدیمی که مرکز شهر استکهلم است و ساختمونایی که اینجا قرار داره ساختموناشون همش ساختمونای خیلی قدیمی هست و اینجا همون بافت قدیمی رو نگه داشتن و اگر نیاز به تعمیرات و مرمت داشته باشه همون رو انجام میدن و شما هیچ گونه بافت جدیدی رو اینجا نمیبینید که حالا در قالب آسمون خراش باشه و یا ساختمونای مدرن. کل شهر استکهلم رو 14 تا جزیره درست شده که این جزیره به وسیله این پل هایی که شما میبینید الان روبرو به هم دیگه وصل. ساختمان ها رو ببینید بچه ها، این ساختمان ها خیلی قدیمی هستند. بچه اینجا ساختمون اپرای استکهلمه، دنبالم اگه بخونید نوشته اپرا، ساختمون هندلسبانک یکی از بانکهای سوئد. هوا امروز سرده ولی قابل تحمل است و میشه آدم تحملش کرد. دقیقا همون بافت قدیمی شهر استکهلم است که ما اینجا داریم و گفتم اینجا اصلا شما ساختمان های مدرن پیدا نمی کنی، هرچی هست قدیمیه و همون شکل قدیمی خودش رو حفظ کرده و شما میتونید اوج هنر و خلاقیت سوئدی ها رو اینجا ببینید و ببینید که واقعا چقدر اینا هنرمند بودن و تونستن چه بناهایی رو درستش کنن. بچه این یه نمای خیلی زیبا از مجلس کشور سوئد هست که ما نزدیک به 7-8 نفر نماینده مجلس داریم که فارسی زبان هستن و یه نفر هم وزیر داریم که آقای اردلان شکراوی هستن. بچه اون کشتی هایی که پشت سر من میبینید اونا کشتی های مسافربریه، یعنی واسه داخل شهر و داخل این منطقهی که آبی هست که مسافرها رو از اون ور آب میارن به این ور، از این ور میبرن به اون ور و کمک میکنن که آدم ها جابجا بشن. ولی خب یه منطقه‌ای دیگه هم هست که پارکینگ هست واسه کسانی که قایق دارن، چون خب خیلی از مردم سوئد قایق دارن و تابستون که میشه قایقاشون رو میندازن توی آب و میرن این ور اون ور قایق سواری. یه ساختمونی که میبینید یه ساختمون بوده که قصر سلطنتی بوده قدیما و الان نگهبان ها میان که پستاشون رو عوض کنن و این کشتی هم که گفتم کشتی های هستن که مسافرها رو میبرن اون برای آب میارن این برای آب و حالا میرن داخل دریا یه دوری هم میزنن.
الان متاسفانه به خاطر بحث کرونا همه اینا تعطیل شدن و همه اینا خوابیدن و جدای از اون هوا هم سرد شده و دیگه توریستی به اون صورت نیست که دیگه همه این قایقا پارک کردن اینجا و میرن تا سال آینده که اگه انشالله این کرونا از بین رفت و مسافر اومد و مردم خواستن سوار بشن و جا به جا بشن. بچه ها شبیه این کشتی های بخار قدیمیه ولی با بخار اینا کار نمیکنه. دیدین بچه ها سوئد کشوری که کسی به کسی کاری نداره، هر کسی تفکرات خودشو داره، مذهب خودشو داره، بعد عقاید شخصی خودشو داره، کسی از شما سوال نمیکنه که آقا دینتون چیه، مذهبتون چیه، چی میخورید چی نمیخورید. البته این سوالات زیاد میشه و از سمت مهاجران است. مهاجرا بیشتر به این چیزا اهمیت میدن، وگرنه خود مردم سوئد و کسانی که سوئدی هستن اصلا این چیزا اهمیت نمیدن و واسه شون مهم نیست که مثلا شما چی میخورید چی نمیخورید، چه لباسی میپوشید، مذهبتون چیه و اینکه به کی اعتقاد دارید اعتقاد ندارید. شاید نصف بیشتر مردم سوئد کسانی هستن که آتئیستن، یعنی خدا را هم قبول ندارن و تنها چیزی که بهش اعتقاد دارن بحث انسانیت هست. بخش اعظم دیگرشون هم که مذهبی هستن، مذهبی ها پروتستان هستن که به جز اینا ما مسلمون و فرقای مختلف مذهبی هم اینجا داریم. ولی در کل بچه ها واسه خود مردم سوئد اصلا مهم نیست که شما چیکار میکنید. ته این چندین سالی که من تو این کشور دارم زندگی میکنم هنوز کسی از من نپرسیده که تو به چی اعتقاد داری، قضا چیه، چرا این لباس رو میپوشی، شما میخوای مثلا با یه دونه عرقگیر برو سر کارت. اصلا واسه شون عجیب غریب نیست، ازتون هم نمیپرسن که چرا اینجوری اومدی. و اینجا کسی که حالا رئیس هست با کسی که کارمند هست مثلا سر یک میز میشینن غذا میخورن، همدیگر رو با اسم کوچیک صدا میکنن، احترام همدیگر رو خیلی خیلی سعی میکنن که حفظ کنن، حتی اگه از شما خوششون هم نیاد ولی سعی میکنن که به شما احترام بذارن و احترام شما رو نگه دارن. و متاسفانه بیشتر این موضوعاتی که الان من راجع بهشون صحبت کردم که این که راجع به موضوعات مذهبی، غذایی، خورد و خوراک، لباس و زمانی که یه آدمو به چالش کشیده میشه، این چالش بیشتر از هم خود مهاجراست، یعنی خیلی از مهاجرا به این قضايا اهمیت میدن. بچه این ساختمونی که اینجا میبینید این ساختمون گراند هوتله یا هوتله که هوتل خیلی قدیمی هم هست که ما تو ایران هم یه زمان داشتیم به اسم گراند هوتل، که این هم ساختمون گراند هوتله و این ساختمونی اینوری نبشیه که الان اینجا شما میبینید این میشه ساختمون اسفنسکا بانکن، هندلز بانکن، که میشه ساختمون بانک تجارت کشور سوئد که ساختمون مرکزیش هست و اینجا هست. خیابونو من خیلی دوستش دارم و وقتی که اینجا قدم میزنم واقعا لذت میبرم. حالا البته برگای درخت ها زیاد شیخته ولی همینجوریش هم بازم خوشگل و قشنگ هست. این مسیر اینجا که میبینی سمت چپ من این مسیر دوچرخه است و شما اصلا حق اینو ندارید که از اونجا راه برید و دوچرخه هم حق اینو ندارن که بیان تو این قسمت که الان من دارم قدم میزنم. و این رعایت و حقوق همدیگه خیلی اینجا مهم هست و خیلی ها بهش اهمیت میدن، ولی فکر توکی هم هستن که واقعا خیالشون هم نیست و هر جوری که خواستن راه میرن، دوچرخه سواری میکنن، رانندگی میکنن. اینجا تو تابستون خیلی خوشگلتر و قشنگتر میشه، باید آدم تابستون هم بیاد اینجا رو ببینه و اینجا رو قدم بزنه که انشالله کرونا تموم شد حتما من میام اینجا رو میبینم و دور میزنم.
داخل خیابونا رو میبینید، ببینید اصلا شما هیچ زباله پیدا نمی کنید و اینقدر خیابوناش تمیزه است که اصلا شما دلتون نمیاد که اصلا بخواید زباله بریزید تو خیابوناش. الان اومدم یه جایی که خیلی خیلی قشنگه و تقریبا میشه بگی یه حالت بامی داره که از این بام من میخوام شما فیلم بگیرم و این پشت سر منو که میبینید این میشه گاملاستان یا همون میشه مرکز شهر استوکهلم. ببینید بچه ها خیلی قشنگه این کشتی که اون روبرو میبینید، این کشتی ویکینگ لاینه که مسافرها سوارش میشن میرن حالا دو روز سه روز توی دریا هستن و بعد برمیگردن میان. قبلا بهتون گفتم که استوکهلم روی 14 تا جزیره درست شده که این جزیره همشون به وسیله پلهای مختلفی به هم دیگه وصل هستن و اون روبرو رو که شما میبینید که اون قسمت اینجا میشه شهربازی گرونالوند که یکی از شهربازی‌های بزرگ استوکهلم است. خیلی قشنگه، خیلی خوشگله. آدم لذت میبره بچه‌ها. جاتون خالی، کاش که اینجا بودید و از این همه زیبایی شما هم لذت می‌بردید. اون کشتی‌ها رو اونجا رو که اگه ببینید بچه‌ها، اون کشتی‌ها کشتی‌هایی که حالا مسافربری می‌کنن یا مسافر جابجا میکنن و اون یکی روبرو هم که یک کمی رنگش رنگیه است، اونم یک مال پلیس دریایی فکر میکنم اگه اشتباه نکنم. تابستون که میشه اگه ما برگردیم اون قسمت رو ببینید، اون قسمت اونجا میشه حالت یه دونه لنگرگاه داره که کشتی های مسافربری و کشتی های قایقایی که حالا شخصی هستن میان اونجا تابستون زمستون پارک میکنن و تا سال آینده. این همون کشتی ویکینگ لاین است که من یک کمی اومدم جلوتر و کشتیش خیلی بزرگه و الان منتظره. فکر میکنم ساعت 3، الان ساعت 2 هست، ساعت 3 را میفته و مسافرها رو سوار میکنن و میرن چند روزی تو دریا هستن و بعد برمیگردن، یا اینکه فردا یا اینکه چند روز دیگه برمیگردن و میان. انصافا اینا بچه کلیساشون هم جاهای خوش آب و هواییه. اینجا رو ببینید، مثلا این کلیساشون است کنار آب، جای خوش آب و هوا. اینقدر هم با پرنده‌هاشون مهربونن که اصلا پرنده‌ها آدمو می‌بینن هم تکون نمی‌خورن. با این پرنده‌ها مهربون بودن، بهشون غذا دادن که پرنده اصلا از آدم فرار نمی‌کنن. اینجا بچه‌ها تو کشور سوئد تمام خانواده‌های سوئدی بلا استثنا حیوان خونگی دارن، یا گربه دارن یا سگ دارن و هر روز اینا با حیواناشون، حالا اگه سگ باشه میان بیرون پیاده روی میکنن، میچرخوننش، و اگه گربه باشه که دیگه تو خونه هستن و باهاش بازی میکنن. و شما خانواده سوئدی به ندرت پیدا میکنی که حیوان خونگی نداشته باشن، مگه اینکه یا حساسیت به حیوانات خونگی داشته باشن که نخوام داشته باشن، و یا اینکه اینقدر پیر باشن که نتونن ازش نگهداری کنن. بچه این سنترال استاکون که زده، این میشه ایستگاه مرکزی قطار استوکهلم. کمی از شبای استوکهلم هم فیلم بگیریم ببینیم که به چه صورتی هست و خیابونای استوکهلم تو شب چه حالتی هستن. و الان که بارون زده، هوای کمی خوب شده، تقریبا میشه بگی نسبتا گرم شده، مردم یواش یواش دارن میان بیرون و شروع میکنن به پیاده روی و قدم زدن، چون واقعا هواش خیلی تمیز است و هیچ گونه آلایندگی در این هوا وجود نداره. اینم بچه ها شبهای استوکهلم هست. متاسفانه به خاطر کرونا خب یکم خلوته، ولی اگه کرونا نباشه خیلی شلوغ هست و اینجا مراسم‌های مختلفی دارن. شما هر برندی رو که بخواید میتونید اینجا پیدا کنید.
انواع و اقسام برندهای مختلف، مارکهای مختلف رو شما میتونید اینجا پیدا کنید و بخرید. این خیابون رو بهش میگن خیابون دروتنینگس گاتان، یعنی خیابون ملکه. اون کنار آبی که بهتون نشون دادم تا اینجا تقریبا چیزی نزدیک به 5 دقیقه تا 10 دقیقه پیاده روی داره، که اگه شما بخواییم برین اونجایی که مال کشتی ها اینا بود که بهتون نشون دادم، که اگه این خیابون رو ما مستقیم ادامه بدیم میریم میرسیم به مجلس سوئد و پارلمان سوئد، که از اونجا میرسیم به قایه سلطنتی سوئد. چیزی نزدیک به 1 کیلومتر راه هست اگه ما بخواییم این مسیر رو ادامه بدیم و بریم برسیم به اونجا. این هم بچه پاساژ به اسم گالرین که خب توی مرکز گاملاستان و همون مرکز سوخل هست. شما برندهای مختلف رو میتونید پیدا کنید. قیمت جنساش تقریبا یک کمی بالا است، که بعضی وقتا خب حراج میخوره و شما میتونید بیان اینجا خرید کنید و جنسای که میخرید کیفیتشون هم خیلی خوب و عالی است. بچه این فروشگاه مدیا مارکت یکی از بزرگترین فروشگاه های لوازم برقی تو کشور سوئد هست، که فکر میکنم توی ترکیه هم ما همچین چیزی داشته باشیم، که اصالت این فروشگاه برمیگرده به کشور آلمان و در اصل فروشگاه آلمانی هست، که ولی در کشور سوئد هم نمایندگی داره، که من فقط از بالا یه دور میدم شما ببینید. یه فروشگاه بسیار بسیار بزرگ و خفنی هم هست، و هر چیزی رو که شما فکر کنید در این فروش شما میتونید لوازم برقی پیدا کنید. الان با آقا سعید میخواییم بریم اینجا، یه رستورانی هست به اسم رستوران بانو، بریم اونجا غذا سفارش بدیم. خیلی خوبه. خیلی خوب. این آقا سعید از مهندسای خوبه که تو زمینه تاکسی متر کار میکنه، و کل این تاکسی های استکهلم زیر دست ایشون اومده و ایشون همه رو معاینه فنی کرده. رستورانش اینجا هست، واسه اولین بار میخواییم بریم امتحان کنیم این غذاش خوبه یا نه، بریم ببینیم چجوریه. اینم رستوران بانو. این هم کشک بادمجونیه که ما سفارش دادیم با آقا سعید، و این هم نونیه که واسه ما آورده. دلتون نخواد، به نظر میسه که خیلی خوشمزه باشه، منتظریم که غذای اصلیمون بیاد. خب بچه این غذایی که رستوران بانو به ما داده که یه سیخ کوبیده چنجه و جوجه هم هست، بریم امتحانش کنیم ببینیم مزهش چجوریه. آقا سعید بریم شروع کنیم. اینجا هم بچه ها KFC هست، اومدیم ما غذا سفارش بدیم و غذا بگیریم. مال همین مرغای سوخاری هست که مرغ سوخاری دارن، و اینجا یه شوب سنتروم هست که فروشگاه مختلفی اینجا هستن و تا ساعت 10 و 12 نصف شب هم باز هستن، که الان ما بریم داخل KFC ببینیم که مرغاشون چجوریه و قیمتاش به چه صورتی هست.
ما میزنیم تامت که بگیریم ببریم خونه و اینجا اینو بزنیم بیاریم گرفت تا بتارنیم. ما الان به گوشی موبایلم این پرداخت کنم. خب اینم فاکتور من، اینم شماره سفارش من 7413 که منتظر وای میسیم تا بگیریم که شد 225 کرون وایسیم تا آماده بشه که بگیریمش.